بیاین نمایندگی دیگران رو بدید. خیلیتون شده بهتون زنگ زدم. شما مثلا میگم توی قیمت رو به تبرک صفحه اولید. طرف زنگ میزنه میگه نمایندگی رو به تبرک رو میخواد. به این هوا که شما خود کارخونه تبرک. در این مواقع چه میکنید؟ شما میتونید نمایندگی برند دیگر رو بدید؟ نه. از نظر قانونی، از نظر اخلاقی و از هر نظر این کار امکان پذیر نیست. یعنی شما نمیتونید نمایندگی که مال منه بدید. درست شد؟ حتی شما نمیتونید نمایندگی بگیری، نمایندگی بدی. یه اصطلاحی داریم بین املاکی میگن قولنامه معتبر نیست. کسی که خودش نمایندگی یه جاییه نمیتونه نمایندگی بده. مگر اینکه تو حالتهای خاص مثلا طرف نمایندگی خاورمیانه رو میگیره توی سری محصولات خاص، میاد زیرمجموع کشورهای مختلف رو میده. اونم با اجازه خود شرکت مادر. ببین اصلا همچین تعریفی ما نداریم. شما وقتی نمایندگی برند دیگر ازتون میخوان، دو حاله. یا با این برند رابطه‌ای دارید، چیزی بینتون وجود داره، یا هیچ رابطه‌ای بینتون وجود نداره. تو حالتی که هیچی بینتون وجود نداره، بگید باید 2-3 بار خرید کنید، بعد شرط نمایندگی رو بررسی میکنید که دارید یا نه. 2-3 بار بهش بفروشید، فعلا ما 2-3 بار سود میکنید. بعدش فکر میکنید که نمایندگیش رو چجوری میگیره بهش بگید. یه حالتی هم ما با تامین کننده ارتباطی داریم. ممکنه کارخونه دارش رو بشناسیم. اگر قبول کرد، ما براش نمایندگی میدیم. اینجا احتمالاً یه جمله میاد تو ذهنتون. سود ما رو همیشه میده یا نه؟ نه نمیده. واضح نمیده. چرا بابت اینکه شما یک بار یه نفر بهش معرفی کردین باید به شما سالها پول بده؟ اصلا همچین تعریفی تو ذهن هیچ کارخونه داری نیست. یه بار بهت میده. دفعه دوم از این مشتری به شما سود نمیده. اخلاقیش و قانونیش و اقتصادیش اینه که بده. چون ورودیش من بودم. من نبودم اصلا این وجود نداشت. ولی نمیکنن این کارو. الکی تلاش نکن. پس این در مورد نمایندگی سایر برند. من 3 بار، 4 بار، 5 بار میفروشم، سود میکنم. اگر با کارخونه داره رابطه داشتم بهش میگم یه رابطه سود داد نداد دیگه چیکار کنم؟ کاری نمیتونم. اگرم رابطه نداشتم که مستقیم معرفی میکنم. از اینکه خودتون مستقیم برای سایر برندها نمایندگی بدید به شدت پرهیز کنید. دیدم بچه‌ها بهشون زنگ دادن نمایندگی فلان برند رو میخوام. اینا هم شروع کردن ساختن نمایندگی تعریف کردن. نمونهش ما یه برند لبنیات به یکی از بچه‌ها زنگ زد و گفت که در قیمت فلان نمایندگی میدید. گفت آره. تو شرایطتون چیه؟ تو شرایطتون اینه. گفت خب من مدیر کارخونه‌ام. این شرایط از کجا آوردی؟ من مدیر کارخونه‌ام. این شرایط از کجا آوردی؟ ما نداریم چه شرایطی. دردسرش زیاد نیست. ولی کم هم نیست. دردسر از خودتون درست؟